کوچه پس کوچه های دیوالی کوهستان شمالی. میریم به طرف تایپشته. البته تایپشته نه که در جمال آغاز تایپشته که طرف جای هوا صاحبوزی میشه. کوچه خرابا باری هست نه؟ تنگ تنگ. مامان که وقت نمید دیگه. آها. ای بابا توی دیوار توشه. سوز زندگی میکنی. یه حالا جام. دیوار. دیوار. نوازی. برابر عمر وقت میدارم. برابر عمر وقت گفتیم نه. یک من نمیدم. یعنی ساعت خوش برم خب. اینجا جای مادری سزو خودر. که میگفتم جایی که بریم علیخیل بازم تو حکومتان. علیخیل؟ علیخیل. جاوری هم بخشی. این طرف دیواری این طرف است. اونجا هم خوب جای است. اوه چیزا میگی؟ جمال آقاره؟ نه از بازار دیوالی بالا. دیوالی بالا؟ قبرستان نیست. خواهم. قبرستان کست. خواهم. اون از اون بالا خانه خالی مادر میشون بیدنه. اونجا باز میرفتم. اونجا هم باز خوش بودم من. تنها خیلی بدم میامد. خوب جایی نبود. خیلی نگاه چطوری که باشه. نمی پشتا کتاب میشیده. زور میداد. یک قسم بیک میدادم ساحر. مد بیک. و او زیاد داره نیم؟ ها وجد نعم هستن. اینجا تا درازت پرترک برو کتاب رسید برس. یعنی خواه اینجا خانه خوبی زمین مامانشان است. اونی چی که داره؟ جواری که داره نه؟ هوا هم جویا خوش شده. خوش یه چه وقت میه پس؟ یعنی تو آخرای میزان از بازده. او میه؟ اثر تا کوکاوش ها او یا بارون هاش ها. چی از مردم خوش شد؟ بازی ها میه. جواری رو با چطور هاوش چطور میدن؟ جواری قدر زیاد هم کنه میخوره خوشحالی. بسیار داره. اینه خود جواری است کلا نه؟ او جواری. این هم از کسی دیگه است. درخت توت کی رقم توت بگیر در پایین از این چی حال میباشه؟ این هم از کسی دیگه است. اون دیوار که داره این هم مامان جمعی. جمیل ماما؟ جواری. یا خب پس طرف سرک روان هستن؟ این سرطایی میرن. مجید صاحب سلام. سلام علیکم بخیر. کجا؟ خواه. دقیقا روان خدا. اصلا که دیگه یک دیگه پسر کلاش شایی بوده و اینجا خوب است او هست. چیرته؟ نه آقا خوب پویدل چی آقا تا زود پشتی تا پیش رفت تو سنولا نیست همو؟ سنولا؟ نمو سنولا است
جان آقام را رومی ها را سیکن یک دان رومی نکنیم ترشم تو چک بزنیم تو باش یک توش میکنیم رومی یا کلش خورد است مرض زده شد صدای گنجشکار میبینی پده؟ ترشک است ترشک در خانه که با جان رومی سوز کرده از او میگیرن در دیگ من نزن دیگه تو ترش میشه سیسان لا که جان آقا محمد تو شو حالا که نانی باید جا بازی کنه